صد دریغ و نمیتونم باشم هم دردیت تا بعضی بک موندینه که گم شد قدریت صد دریغ و نمیتونم بگم مایم قطید بست دیگه دستم رو مولکی چشم تو زکنید نیست بحری یک جا بدنمون یکم بهونه نمیشه دیگه چیلیکم دا زلفکوی تشونه نمیشه صد دریغ و دستی تو میبینه هر روز چند دست ماری و عشقی تره دیده عشقی را جنبست که تره دوست داشتن و سو فراموش کردن و قینه شیطانکی خیره چای گرم بکنی دیله فقط کی برای قطید بدن باید کی سفر باشه بحری ارکگی و تبرداشتن مجبور باشه صد دریغ و تای من نشیدی یاری من ای عاشقی بی نظیری ای خون دوست داری من دستی ته دمر که ای پیش اینکی بدبختی دستی مده هم نومیته ای سر بر وقتی دود مونده زیابیته که ای هم دیگر دوریم بزنگ میزنیشون در چوی جده توچکه برین همیگه پای بدیته ای عشقی کودکی ما کوری کدی که شکستم قسم وی خوردگی ما میگفتی عادت مده که سرم نمی نوشی گردم گسی بد باشی نقابی خوب نمی پوشی لیکی امروز تو سببی که ما می نوشم روم در نگاه کن داد و فیغان گرچی خاموشم صد دریغ دیری بد پشیمون شدی ای رفتارت صد دریغ ترا موند ای طرف یارت حیران نشه که چی با صد دریغ گفتم بخونم هر کاره ده حقم کدی همه شما میدونم چشم پوشم هم ده کارات نکی درمانی من است مرا میخواهمت نکی دیل با فرمانی من است ننگ ناموسی مردی میچق اگر قطید باشم لیکی خدا جان مگیره اگر با بدید باشم با همه خیانتت با همه دروغگویاتم میخوام خوشبخت شوی که نبینم روزی سیاتم میخوام خوشبخت شوی که پیشم نیای تو همیشه نمیخوام اکوازی بگی بخشش تکرار نمیشه تا گناهی تو دانا بخشیدن دل نداره خوشبخشم بگم دانسته ترا کی میخره با ای احوالی که نامد آواز بدکاری ده خفه نشم نکی انتظار نشم مرواری ده تو خودت خواستی را گیریه نکه گناهگارم درده را که تو چشی دستی و دردم هم دارم یا وقت جون عزیزتر بدی نکی نخواستی مرا دریغ و ای سپاس دیگه مونستیم قره لبای نازکی تو بوسه چند بگونه دید برای همی خفر نشه ما که من نستم قدی دیدن یا ارزش نداشته یا چنه عشقی ما نه به قدرم که میرسی قریب که کشتی ما ما چورنید کردیم بگو که ها؟ رو چورنید که بگو آخه ما بخدا ندیدستم نونتا شون چرا؟ مارو دیسی کدام زدم حقیقت؟ دیسی زدم دایی نمیکنم نظر پرا رحمت برد 100 روبل нас бьет, салют, ты вам салют, вози суди садмет. Назар про. برای 100 روبل. حقیقت نیست از فقط میشنویش در خواب. حقیقت نمیگن وقتی که افتاب غلطه در خواب. کاش اساس نشه کودکم ندیدم بابای برفی را بخوام. شهرام جان که حقیقت خلق چخچک کنن در جبلان سهمیت میتونم براتم. امیر تجی سایم رپرتواری Neki Amir Teja kasi asku bakto любой вакт медроя пример адам фотографом 20 рубля сейчас я шернера бахдом شرنره می رقم تالیش که بلندش کن ای عندي کمش که 20 نه خوشبخت خیلی کده رقصت کی اوی نه نک فرون ژورنالیست بخوند ای تما چی میگه مقاله را میگه کارین خینای با پس نه کور خوندم نه پس نه دو چیکام تکست داره نه سلام علیکم مکه ژورنالیست خوندم مقالات نوشتگی که رپری اقورت خیلی بدم سلام اکا ژورنالیست ما خوندم مقالات نوشتگی که رپری حقارت اکا ای کارم گاره نیو به توقعت ای وجه مورا مجبور کده تو روی میکنه توقع مورا ترمان روی دورا مورا دورا پتستاوی گفتی فوزایل مردک شبرت کرده ادستاوید یا تیما ایسوز بیته افسوز نسته فوزایل که خولی کنم درد دیله ماریو به ترسیب خیبریشون ما که کار نخونم زنش مثل ماره پرپرای ها نکه عبدالرحمن اکمدوف هم یک در اسپانسرای ما در آمد فیرداوس شایف رحمت برای 20 روبل ریمل برای 19 روبل رحمت شربچه جمشد ابو سلیم زاده شون برات رپا همین رپا بخوان رفتم سری مزاری خوجه سنخوب ما برای از یاد نمیدونم بخدو که تیموما نصیبا گیریا کدس خیلی گاب میزنم سرگرم میگم ما رو داشت از اون رامد برات 650 روبل برای کدیا کس با تکست تکست نویس مقصد 650 روبل بقبل نیست سوزه
Seriöz madem milyon mu مارو dedin? سادره بخون سادره بخونی Bıxon. اگه ازش بودم Tekstör zora emosiyonel mi dokuzda? من ندارم بودم Şerener. سادره خونم تونم باشم دردیت تامو بازه بگوندی نکی گمشید قدریت سادره خونم تونم بگم مایم قدید بیست دیگه دستم رو مولاکی چشم تو زکنید نیست بحری یک جا بدنمون یکم بهونه نمیشه دیگه چیلی کم دا زلفکوی تشونه نمیشه سادره خو دستی تو مبینه هر روز چند دسته ماری و عشقی ترا دیده عشقی را جان بس که ترا دوست داشتن و سو فراموش کردنت قینه شیطونکی خیره چای گرم بکنی دیل فقط کی برای قتید بدم باید کی سفر باشه بحری ارکگی و تبرداشتن مجبور باشه صدره غطای من نشیدی یاری من ای عاشقی به نظیری ای خون دوست داری من دستی تدمر که ای پیش اینکی بدبختی دستی مده هم نومیته ای سر بر وقتی دود مونده زیابیته که ای هم دیگر دورم بازنگ میزنی شونده چوی جده توچکه برین غمی گپای ولیته ای عشقی کودکی ما کاری کدی کی شکستم قسم و خوردگی من بگفتی عادت مده که شراب نمی نوشی گر باید سبت باشی نقابی خوب نمی پوشی نکی امروز تو سببی کی من می نوشم رونده نگاه کن داد و فیغانه گرچی خاموشم صد دریغو دریغ دیری بد پشیمون شدی ای رفتارت صد دریغ و ترا ماند ای طرف یارت حیران نشه که چی با صد دریغ گفتم بخونم هر کاره ده حقم کدی همه شما میدونم چشم پوشم هم دکارات نکی درمانی من است برم میخواهمت نکی دیل با فرمانی من است ننگ ناموسی مردی میچق اگر قتید باشم نکی خدا جان مگیره اگر با بدید باشم با همه خیانتت با همه دروغگویاتم میخوام خوشبخت شوی که نبینم روزی سیاتم میخوام خوشبخت شوی که پیشم نیای تو همیشه نمیخوام اکوازی بگی بخشش تکرار نمیشه تگنوی تو دانا بخشیدن دل نداره خوشبخشم بگم دانسته ترا کی میخره با ای احوالی که نامد آواز بدکاری ده خفه نشم نکی انتظار نشم مرواری ده تو خودت خواستی را گیریه نکه گناهگارم درده را که تو چشی دستی و دردم هم دارم یا وقت جون عزیزتر بدی نکی نخواستی مرا دریغ و ای سپاس دیگه مونستم قرار لبای نازکی تو بوسه چند بگونه دید برای همی خفه نشه ما که من نستم قدی دیدن یا ارزش نداشته یا چنه عشقی ما نه به قدرم که میرسی قریب که کشتی ما Şerener. خب Fakir تو ki. که خوندم نفس میگیری که وقتی رفتن شید همتون در رحمت برادرها که مقصد را آمدین دستگیری کردین و هزار رحمت بچه کویده که سپرچت قطعی مودا اسمسی پلاتی نوستن مثال فرهاد سمدف 19 روبلی دیگه و همین رو بگی چون کرد هم بگی چون کرد پدنالا تا چون کرده استم نشیسته الان داره هروش نه میگه شون خطا قطعی مخلصات فلان کنم براتن اینمی قدر مخلص هستی نه خواهر تا بود میمونه نه پتت داده کوره میچست چی کنیم پتا نشیسته ای بوده لیچ کاری نکه انا زباکی انا شی اوما بچه که رحمت و کدومی که مودا پلات اسمس هم نویست جمعه даже 32 روبل 86 سنت даже 33 روبل بگیم قریب که جمع شید تازه رحمت برای پلات اسمس هاتون که بدن شما هم موتیواسیا میتاموده امیر تجی رحمت هم مودا موتیواسیا رفتم میتا تالیش کرد هم دا 32 تک نه کی برادر هزار رحمت بخدا نکو خونشین انشالله دفعه دیگه میخونیم زنده باشین ماریو یکی یکی رفت در کنار امیرش برآمد برادرو ای نه رفت که خونه توزی کندیست 100 دقیقه چی میکنه کلیپش کدگی میاسد چند هزار رسم داده بخدا رحمت دیدم سازون برای ساز خواندم بخدا سو هزار رحمت باشه که بخت تبی هزار رحمت شیر بچه زنده و سربند دلوار سلیمان زاده رحمت خوب باید بیار یکیش هم بازم تکسش که برادرو وای من نیستی وای من تعدادمش بخون نه باید بیار در خوندگی بدیم کو بگیم پروژه شما یک واسه معلوم چه جای خیلی بخون شرونر уже 37 هم گذاشته قریب 38 دسته اکیشون هم سی غریبی ده بخون بچه سفاس شیر بچه اکر ما میگیم که چک چک نیم بسیار خوندیم گوش نکن من لای زمینی اگرات ما میفهمیدم بیلی میگفتتم بیلی بول نبدای ما دیدم مایداگ میگفتن خیال میکردم عروس چه میگهوزی چیزی خیال میکردم در دست می هر بگه اینا میره پی باید بیار قسمی ده 4 مصرش هم خوندم و این هم یکش لابد کنم ایدان نه یک اکش عروس توقع خونده گه چون من گوش کنم درمون میدهی کردیم جسیرش که کلیپ کنیم برای
کلیپ خاک کیشه براتون کلیپ میکر رو نسلی کلیپ میکر که اینجا تا ترسی که اگه خواهد Görüşmeyin.